امشب در 24 حمله نظامی به تأسیسات هسته‌ای ایران روی میز ترامپ. وال استریت ژورنال میگه مشاوران ترامپ معتقدند تحریم برای مهار تهران کافی نیست. انتشار گزارش سالانه وزارت خارجه آمریکا: جمهوری اسلامی همچنان سردمدار حمایت از تروریسم در آمریکا و جهانه. و هشدار دبیرکل ناتو درباره آمادگی روسیه برای جنگ درازمدت در اوکراین. مارک روته گفته کشورهای عضو ناتو باید ذهنیت زمان جنگ رو در پیش بگیرند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وال استریت ژورنال میگه مشاوران دونالد ترامپ رئیس جمهوری منتخب آمریکا در حال بررسی حملات هوایی علیه تأسیسات هسته‌ای ایرانند. به گزارش وال استریت ژورنال، دونالد ترامپ در گفتگوهای اخیرش با بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای در دوران ریاست جمهوریش ابراز نگرانی کرده. بر اساس این گزارش، تیم انتقالی ترامپ در حال تدوین استراتژی فشار حداکثری 2 که شامل اقدامات نظامی و تحریم‌های اقتصادی سخت‌تر علیه ایران خواهد بود. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد این برنامه‌های احتمالی دولت دوم ترامپ؟ شما کلیش شما گفتید. به نظر میاد که تیم ترامپ به این نتیجه رسیده است که برای اون داستان فشار حداکثری 2 ماکسیموم پرشر 2.0 که شما بهش اشاره کردید، فقط تحریم، هر چقدر که این تحریم ها سفت و سخت باشد کافی نیست. اینو ما قبلا هم شنیده بودیم، منم قبلا اینجا شنیده بودم در کنگره آمریکا. جمهوری اسلامی راههای مختلفی برای فروش نفت پیدا کرده است، غیر از فروش مستقیم به چینی ها از طریق عراق، قاطی کردن نفتش با نفت کشورهای دیگه، تانکر به تانکر کردن. و دولت دوم ترامپ معتقدن، مشاورین آقای ترامپ، که فقط اینکه تحریم بکنن ایران و این تحریم‌ها رو هر چقدر هم جدی اجرا بکنن کارساز نخواهد بود. چگونه داستان کارساز می شود؟ اینکه جمهوری اسلامی با فشار حاضر بشود بیاد سر میز مذاکره و از لحاظ دیپلماتیک داستان برنامه اتمیش رو حل بکند. اون هم تنها از طریق این اتفاق می افتد بر اساس گزارش وال استریت ژورنال که مشاورین آقای ترامپ میگوید زور نظامی باشد بالای سر داستان. 2 تا روش هم به رئیس جمهوری آمریکا بر اساس این گزارش پیشنهاد شده است. یک، افزایش نیروی نظامی آمریکا در منطقه بدون درگیری نظامی، فرستادن ناوهای هواپیما، فرستادن ناوشکن‌ها، فرستادن هواپیماهای جنگنده. دور تا دور ایران رو محاصره کردن، همون کاری که جورج بوش پسرم به نوعی کرد با جمهوری اسلامی. درگیر کردن نیروهای نظامی، نیروهای جمهوری اسلامی، برای اینکه بخوان همش نگران این باشن که ممکن است از یک جایی بهشون ضربه بخورد. این یه راه است. راه دوم هم ژورنال میگوید این است که واقعا حمله نظامی کنن تأسیسات اتمی جمهوری اسلامی. و در این مورد هم آقای ترامپ هفته پیش یک مکالمه تلفنی داشته است با بنجامین نتانیاهو. اونجا ژورنال میگوید ترامپ از نتانیاهو پرسیده است راه حل شما چیست برای مبارزه با برنامه اتمی؟ چگونه میتوانید صدمه بزنید برنامه اتمی جمهوری اسلامی؟ ژورنال اینجوری نتیجه گرفته است که آقای ترامپ به دنبال پیشنهاد و راه حل از طرف اسرائیلی ها هم هست. همینجوری که تیم خودش دارد انجام میدهد، شاید اسرائیلی ها طرح بهتری داشته باشند، ترامپ اون را اجرا خواهد کرد. یکی 2 تا نکته هم بگم در مورد گزارش تایم و مرد سالی که الان ازش 24 ساعت گذشته است ولی هنوز گزارش دارد میآید بیرون. بخشی که ما شنیدیم تازه راجع به این گزارش این است که آقای ترامپ میگوید خبر نداشته است که ایلان ماسک با سعید ایروانی نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل گفتگو داشته است. این هم خودش مزید بر علت شده است که برخی از مشاورین ترامپ بگویند این اصلا کار بسیار غلطی بود اگر دیدار ماسک انجام شده باشد با سعید ایروانی و این سیگنال اشتباهی به جمهوری اسلامی میفرستد. بنابراین به نظر میاد این گزارش ژورنال در یک جهتی به خاطر این است که بخواهند اون سیگنال اشتباه رو جهتش رو درست کنند. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، با ماست. آقای معماریان، همش میگن که آقای ترامپ دنبال جنگ نیست و اهل معامله است و کلا نگاه انزواگرایانه‌ای در مورد سیاست خارجی داره، ولی در عین حال سیگنال هایی که از اطرافیان او میشنویم، گزارش هایی که به بیرون درز میکنه و روی کرده که متحد مهم او
بنیامین نتانیاهو در خاورمیانه داره نشون میده این تصور رو ایجاد کرده که شاید دست کم در مورد ایران این سیاست کمی متفاوت باشه. کاملا همینطور هست و توجه بکنیم به این مسئله که وقتی آقای ترامپ دائما از این مسئله صحبت میکنه که نمیخواد که جنگ جدیدی رو شروع بکنه، منازعه جدیدی رو شروع بکنه و میخواد که دخالت آمریکا رو در بخش‌های مختلف جهان کاهش بده، این موضوع آقای ترامپ رو در بهترین موقعیت قرار میده که اگر قرار باشه که حمله نظامی بکنه یا اقدامی از این دست انجام بده، به هر حال قدرتش داشته باشه، توانش داشته باشه و بتونه که به هر حال افکار عمومی رو قانع بکنه. چون میتونه بگه که من که این کارو نمیخواستم بکنم، ولی بر اساس اقتضاعاتی که وجود داشت، منافع آمریکا و خطراتی که وجود داشت این کارو انجام دادم. و با توجه به اینکه در خصوص ایران در واشنگتن الان کسانی سر کار هستن که در طی سالهای گذشته خواستار سختگیری بیشتری بودن و دائما دولت‌های دموکرات رو از اوباما تا بایدن متهم می‌کردن که راحت میگیره، دنبال مذاکره است، امتیاز زیادی میده، ایران اهل مذاکره نیست و بعد سختگیری بیشتری بکنیم. آقای ترامپ در موقعیت بسیار بهتری هست نسبت به اونها از نظر اعمال سیاست خودش که بتونه که به هر حال این کار انجام بده. مسئله اصلی این هست که برنامه هستی ایران در نقطه قرار گرفته که خطر بزرگی برای امنیت جهانی هست. ایالات متحده، کشورهای اروپایی، حتی چین و روسیه نمیخوان یک ایران هسته‌ای در منطقه ببینن و الان جمهوری اسلامی در یک شرایطی هست که در طی سالهای گذشته نشون نداده که اراده جدی داره برای اینکه بخواد که برنامه هسته‌ای خودش رو متوقف کنه یا بره به سمت دیگه. بنابراین آقای ترامپ در بهترین موقعیت هست از نظر اعمال سیاست خودش که بخواد که به هر حال هر اقدامی رو از جمله موضوع حمله نظامی که مطرح کردن رو اعمال بکنه. چقدر فکر میکنید که اینها بیشتر رتوریک هست برای ترساندن تهران یا واقعا اگه پاش بیفته ترامپ حاضر هستش که مستقیم یا در حمایت اسرائیل نیروی نظامی بفرسته به ایران؟ به نظر من احتمالش کم نیست، به خاطر اینکه اولا مسئله برنامه هستی ایران مسئله جدی هست، ارتباط داره به امنیت بین‌الملل و به هیچ عنوان نمیخوان که برنامه هستی ایران از کنترل خارج بشه. بنابراین اون عامل اصلی وجود داره. دو، حمایت سیاسی وجود داره. در واشنگتن تعداد افرادی که خواهان این هستن که جمهوری اسلامی رو به صورت جدی تنبیه کنن در خصوص مسئله هسته‌ای و یک جوری برنامه هسته‌ای رو به عقب برونن چند سال حداقل، این حمایت سیاسی کاملا وجود داره. کنگره آمریکا، چه مجلس نمایندگان چه سنا، کاملا در اختیار آقای ترامپ هستش و آقای ترامپ هم یک مسئله شخصی هم اینجا بهش اضافه میشه. ایران در طی ماه‌های گذشته، در طی سال‌های گذشته، بر اساس گزارش‌هایی که منتشر شده حداقل و گزارش‌هایی که دستگاه اطلاعاتی امنیتی آمریکا منتشر کردن، چندین بار تلاش کرده که به یک نحوی با آقای ترامپ نزدیک بشه و برن به سمت همون انتقام سخت و کشتن سلیمانی و اینها. و از این جهت از نظر شخصی هم آقای ترامپ در ماه گذشته اشاره به مسئله کرده که درس سختی خواهد داد کسانی که به صورت شخصی دنبال ایشون میرن. بنابراین این عامل شخصی هم بهش اضافه میشه و شرایط منطقی هم به نحوی هستش که خب ایران ضعیف شده و نسبت به پارسال در یک جای دیگه قرار داره. حمایت اسرائیل خواهد داشت در این مسئله که متحد اصلی آمریکا هستش و آمریکا در طی سال گذشته نشون داده که به هیچ، یعنی هر چیزی که اسرائیل خواسته براش فراهم کرده. بنابراین مجموع شرایط، مجموع عوامل در یک نقطه ما قرار میده که این نقطه هستش که میشه گفتش که آقای ترامپ اگر برن به اون سمت امتحان گزینه حمله نظامی محدود برای به هر حال عقب نشوندن تهران، در واقع این کارو خواهد کرد. مسئله اصلی این هست، درست است که آقای ترامپ در خصوص برنامه هستی ایران گفته که ما باشون مذاکره میکنیم، یعنی بارها نشون داده که حاضر هستش که مذاکره کنه و یک توافقی با ایران ببنده. ولی کسانی که اطراف آقای ترامپ هستن اینو به ایشون، یعنی در واقع متوجهشون کردن و خود آقای ترامپ هم این باور رو داره که برای اینکه یک مذاکره موفق بکنن باید حریف رو در یک موقعیتی قرار بدن که واقعا یک جوری با زانو بیاد پای میز. چون ایران نشون داده که در طی سال گذشته به طورت متعارف پای میز نمیاد و مذاکرات متعارف رو انجام نمیده و میخوان تا اونجا که ممکن است جمهوری اسلامی رو ضعیف کنن و در شرایطی مجبورشون کنن به توافق. بنابراین از این جهت به نظر من نسبت سالهای دیگه قطعا این احتمال بسیار بالاتره. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ما. وزارت امور خارجه ایالات متحده پنجشنبه شب در حالی گزارش سالانه تروریسمش رو منتشر کرده که در اون صراحتاً جمهوری اسلامی ایران به عنوان کشور اصلی حامی تروریسم در سال 2023 میلادی خوانده شده. در این گزارش در کنار بازتاب فعالیت‌های تهران
برای انجام اقدامات تروریستی از طریق گروه‌های نیابتیش مثل حزب الله لبنان، حوثی‌ها در یمن، حماس، جهاد اسلامی فلسطین و جبهه خلق برای آزادی فلسطین به توطئه‌های جمهوری اسلامی برای حمله به مخالفان در خارج از کشور و روزنامه‌نگاران شبکه ایران اینترنشنال هم اشاره شده. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن دی سی با ماست. آقای طالبلو، در گزارش آمدنش به گمانم خوب هست، اما روی زمین عملاً چه کارهایی، چه اقداماتی کردن و میتونن بکنن کشورهای غربی؟ ممنونم از دعوتت فرداد خان. اتفاقا سوال خیلی خوبیه، چون تو این یه سال جای کشورهای غربی نه ولی یه سری کشورهای مانند آمریکا و دیگران حمایت‌های سیاسی و نظامی کرده بودن در رابطه با کمپین‌های متعدد اسرائیل علیه این به اصطلاح محور مقاومت، حماس، حزب الله و گهگاهی هم عکس‌العمل نظامی نشون دادن به این اقدام‌های حوثی‌ها در دریای سرخ. اگه ما الان نگاه کنیم، آنچه که بهش میشه گفت یک ابزار سیاسی علیه این گروه‌ها، اتفاقاً کشورهای غربی یک اراده خاصی امسال، یعنی در 2024 نشون داده بودن. البته این رپورت که شما بهش اشاره می‌کنی داده‌هاش از 2023 است، ولی 2024 یعنی سالیانه با یه سال تأخیر منتشر میشه. کانادا و استرالیا اگه اشتباه نکنم هر دوتاشون امسال حوثی‌ها رو گذاشتن رسما توی لیست سازمان‌های تروریستیشون. این یه پیروزی بسیار بزرگیه واسه اونایی که حداقل یک اهرم فشاری هستن یا یک اهرم دیپلماتیکی هستن علیه این سازمان‌ها. کسی داره وارد کاخ سفید میشه الان که خود او هم به شکلی قربانی این تهدیدهای جمهوری اسلامی بوده، هرچند موفق نشدن، اما میدونیم که دنبال ترامپ هم بودن، دنبال بعضی از نزدیکترین اطرافیان او هم بودن. احتمالاً گزارش قبلی ما رو هم شنیدین در مورد گزارش وال استریت ژورنال که حرف از احتمال حمله نظامی به ایران هم مطرح شده. چقدر فکر میکنید که این تهدیدات تروریستی علیه ترامپ و اطرافیانش ممکنه اتفاقاً روی تصمیم او در مقابل ایران تاثیر بذاره؟ اتفاقا سوالی که میپرسی الان در واشنگتن بحث برانگیزه، به خاطر اینکه یه سری میگن دونالد ترامپ چون به دنبال یه توافق بزرگتر با جمهوری اسلامی اهمیتی آنچنان به این تهدیدات نخواهد داد، ولی من اتفاقا میگم داریم میریم به سمتی که اتفاقا یک شباهتی، اگه یک لحظه اجازه بدین یک مثالی بزنم، مال 2500 سال پیش میگن در دربار خشایارشا یه آدمی بود مونده از دربار امپراتور داریوش و اون فرد هر شب قبل از خوردن شام خشایارشا دست او رو میگرفت و گفت قربان آتن یادت نره، به خاطر اینکه پدر اون یعنی داریوش شکست خورده بود تو نبرد ماراتون در آتن. اینجا اگه یک کسی باشه یا سیاسی یا بوروکرات که به طور روزمره به دونالد ترامپ اینو بگه، یادآوری کنه، حتما یک اهمیت بسیار بزرگی خواهد داشت در رابطه او و ایران و در سیاست فشار حداکثری و امیدوارم حمایت حداکثری داشته باشه. نگاه‌های زیادی الان متوجه سوریه هست و خیلی ها محتاطانه خوشبینن، اما نگرانی‌های زیادی هم در مورد فردای سوریه وجود داره. چقدر فکر می‌کنید که آن چیزی که در سوریه اتفاق خواهد افتاد بعد از دولت بعدی میتونه تأثیر بذاره روی ایران؟ طبیعتاً تأثیر میذاره. همین آقایون اگه اشتباه نکنم آقای ولایتی گفته بود یک حلقه طلایی سوریه و نظام بشار اسد واسه ما. آقای طایب سال پیش گفته بودن که سوریه از استان خوزستان مهمتره واسه جمهوری اسلامی. آقای رفسنجانی در مکالماتش با همتای عراقیش در 2011 یا 12 اشتباه نکنم گفته بود سوریه رو ما باید داشته باشیم، اگه خطی بین لبنان و اینجا شکسته بشه یا بریده بشه اتفاقای بسیار خطرناکی رخ خواهد داد. بنابراین سوریه و دولت بشار اسد یک جایگاه بسیار خاصی تو این محور مقاومت قرار بودن و با انحلال و شکست خوردن و فرو ریختن تنها کشور و تنها دولتی که در این محور مقاومت بود، طبیعتاً تمام این سیستم ترور و شریکا و شبه نظامی جمهوری اسلامی در خاورمیانه، مخصوصا اونایی که در شمال خاورمیانه هستن، یعنی لبنان، حزب الله در لبنان و این شبه نظامی‌های شیعه در عراق و سوریه، طبیعتاً تحت فشار.
ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن، با ما حین صحبت هم تصاویر زنده رو می‌دیدید از دمشق، پایتخت سوریه. همزمان با بزرگترین حمله هوایی روسیه به تأسیسات انرژی اوکراین، گاردین از قول دبیرکل ناتو نوشته اروپا باید برای متوقف کردن پوتین ذهنیت زمان جنگ رو اتخاذ کنه. مارک روته گفته روسیه میخواد اوکراین رو از نقشه پاک کنه و بعد از اون ممکنه سایر کشورهای اروپایی رو هدف قرار بده. او از شرکای اروپایی ناتو خواسته تا هزینه‌های دفاعشون رو افزایش بدن. رسانه‌های آمریکایی نوشتن روسیه روز جمعه با شلیک 93 موشک و 200 پهپاد تأسیسات انرژی اوکراین رو هدف قرار داده. محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از واشنگتن به ما پیوسته. آقای قائدی، میدونیم که اروپایی‌ها نگرانی‌های زیادی دارن، حتی الان حرف از این میزنن که کشورهای عضو ناتو میزان مشارکتشون در هزینه‌های ناتو رو به 3% تولید ناخالص داخلیشون برسونن. از طرف دیگه میدونیم که آقای ترامپ هم که داره وارد کاخ سفید میشه بارها گفته که اروپایی‌ها باید هزینه بیشتری بدن و در عین حال ایالات متحده هم تمرکزش بیشتر داره متوجه منطقه آسیا میشه. چقدر این شرایط موضوع رو برای اروپایی‌ها حیاتی کرده که خودشون به فکر راهکاری برای امنیتشون به خصوص در مقابل فدراسیون روسیه باشن؟ درود به شما و مخاطبین برنامه. این موضوع بسیار مهمیه در اروپا، در این حد که بعضی از تحلیل‌ها به این سمته که اصلا انتخاب آقای روته به عنوان کسی که در واقع همراه با آقای ترامپ بوده و با آقای ترامپ در واقع همدلی داشته برای جذب کمک‌های آمریکا و نگه داشتن آمریکا به شکل قدرتمند در این اتحادیه هست، در واقع در ناتو هست. چند موضوع مهمه. یکی اینکه ترامپ قبل از اینکه به ریاست جمهوری انتخاب بشه تهدیدات ضمنی کرده بود که مثلا در یک مورد گفتش که ما حتی روسیه رو تشویق میکنیم اگر به کشوری که صورت حسابهای خودش رو پرداخت نمیکنه و عضو ناتو هست حمله بکنه و اینها باعث افزایش نگرانی ها شد. در حال حاضر بودجه ناتو یک چیزی هولوش 1.3 تریلیون دلاره که در مقایسه با بودجه دفاعی روسیه که چیزی هولوش 140 میلیارد دلاره 10 برابر بسیار بزرگتره. اما این نگرانی وجود داره که اگر آمریکا بخواد بسته های کمک هایی که تا الان نزدیک به چیزی هولوش 180 میلیارد دلار بوده اینها رو با اوکراین قطع کنه، بنابراین ناتو بدون آمریکا مسئول این خواهد بود که از اوکراین حمایت کنه در صورتی که توافق بین طرفین ایجاد نشه. نکته ای که هست اینه که در حال حاضر آمریکا چیزی هولوش 3.5% تولید ناخالص داخلی خودش رو داره برای در واقع ناتو میگذاره. این عدد البته تا یه حدی گمراه کننده است، یعنی عددی که آمریکا برای ناتو داره میگذاره 860 میلیارد دلار ذکر شده، در حالی که از این عدد چیزی هولوش 800 میلیارد دلار خود بودجه دفاعی آمریکاست. یعنی به شکل مستقل آمریکا 860 میلیارد دلار رو به ناتو پرداخت نمیکنه، اما در هر حال این چیزی بالاتر از 3.5% تولید ناخالص داخلی آمریکاست و آمریکا میخواد کشورهای عضو ناتو رو متحد کنه که همه حداقل به چیزی بالاتر یا نزدیک به 3% برسن که باید ببینیم چقدر موفق خواهد بود. واقع گرایانه به نظرتون اروپایی‌ها بدون حمایت گسترده ایالات متحده میتونن از امنیت خودشون حفظ بکنن؟ دو بحث رو در واقع دو گونه میشه به این نگاه کرد. یکی اینکه اروپایی‌ها چون جزو ناتو هستن، ماده 5 ناتو میگه که اگر که به یک کشور اروپایی حمله بشه تمام کشورها باید ازش دفاع کنن، بنابراین جواب با این صورت مسئله بله هست. اون چیزی که معادله رو به نظر من تغییر میده 6000 کلاهک هسته‌ای روسیه هست و تغییری که در دکترین امنیت ملی و دکترین دفاعیشون داشتن. یعنی پوتین تلاش میکنه که با تغییر این دکترین نشون بده که روسیه نه تنها این سلاح‌ها رو در اختیار داره بلکه اراده استفاده از این سلاح‌ها رو هم داره و اگر که قرار باشه که روسیه از سلاح‌های هسته‌ای استفاده کنه اون وقت دیگه ماده 5 ناتو چیزی که شاید خیلی صحبت کردن ازش خیلی پرمفهوم نباشه و من فکر میکنم که اروپایی‌ها این آمادگی رو دارن که با توجه به تحولاتی که می‌بینیم که مشارکت بیشتری کنند. مثلا من اگر یک عدد بخوام بگم در طول سالهای 2008 تا 2017 میزان جلسات ناتو 4 جلسه در سال در سطح عالی بوده. الان
این جلسات به 23 جلسه رسیده و نشون میده که چقدر موضوع امنیت برای اینها جدیه. یا همین دبیرکل ناتو که توی ناتو به عنوان نجواگر ترامپ ازش یاد میشه، قبلا گفته بود که آقای ترامپ درست میگه، ما باید هزینه‌های دفاعیمون رو افزایش بدیم و در این راستا داریم حرکت میکنیم. یا اگر به بودجه‌های مثلا کشورهای مختلف مثل آلمان، ترکیه، انگلستان نگاه کنیم، می‌بینیم که این افزایش‌ها داره معنادار میشه، گرچه که هنوز هم مثلا کشوری مثل کانادا علیرغم قدرتی که داره یه چیزی اولوش کمتر از 27 میلیارد دلار داره برای ناتو هزینه میکنه و این کشورها هستن که باید سهمشون رو بیشتر کنند. ممنونم از شما. محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن. آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا در یک سفر از پیش اعلام نشده برای مذاکره درباره آینده سوریه و شرایط منطقه به عراق سفر کرده. بلینکن با محمد شایع السودانی نخست وزیر عراق درباره تحولات آینده سوریه گفتگو کرده. CNN نوشته این دیدار برای بررسی فرصت‌ها و چالش‌های امنیتی منطقه و همینطور تاکید آمریکا بر حمایت از یک انتقال سیاسی فراگیر در سوریه است. او دیروز هم تاکید کرده بود آمریکا می‌خواد اطمینان پیدا کنه که سوریه تبدیل به پایگاهی تروریستی برای افراطگرایان نخواهد شد. شکریه برادوست، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوست، خیلی تحولات سوریه سریع اتفاق افتاد. من نمیدونم با چه کم و کیفی آمریکایی‌ها در جریان بودن یا نقش حتی بازی کردن در اون، ولی فارغ از این الان چقدر ایالات متحده روی تصویر فردای سوریه نقش میتونه بازی بکنه و نقش داره بازی میکنه؟ از من همین سفرهای بلینکن داره انجام میده، مثلا به ترکیه و الان به عراق، بعدن به اردن، داره نشون میده که آمریکا سعی میکنه قبل از اینکه موعد این سانکشن یا تحریم‌هایی که در روی دولت سوریه است برداشته بشه و اگر بخواد برای یک دوره 60 روزه یا 1 ماه 2 ماه این تحریم‌ها رو تمدید کنه تا بدون نتیجه حکومت جدید در سوریه چه خواهد بود، داره با تمام این کشورهایی که به گونه‌ای دخیل هستن، هر کدوم بر اساس اون قدرتی که در این تغییر رژیم در سوریه داشتن یا در حفظ رژیم در اسد داشتن در سوریه داشتن، دارن سعی میکنن که گفتگو کنن. در مورد عراق موضوع مهمتره، خب به خاطر اینکه الان امیدی که ممکنه جمهوری اسلامی داشته باشه گروه‌های هشت شبی هستن در عراق و این قدرت گرفتن این گروه‌ها در عراق بوده که باعث میشه آمریکا الان در بحث‌هایی که الان داره میشه در مورد اینکه هشت شبی کلا سازمان هشت شبی نمونه بره داخل خود ساختار ارتش عراق، چیزی که خب کسی مثل سیستانی هم که مرجع تقلید شیعه مال نجف بوده اون هم درخواست کرده، ولی فعلا خب فتوایی ازش ندیدیم و بعضی از گروه‌های شبه نظامی گفتن خب مرجع تقلید ما نیست، خواستن، ولی هنوز ما فتوایی از سیستانی ندیدیم و این بحث‌های حول این داره انجام میشه به خاطر اعتراضاتی که در عراق از علیه این گروه‌های شبه نظامی توسط مخصوصا سنی‌ها. این باعث میشه که خب دومینو رو که قبلا در برنامه شما در موردش صحبت کرده بودم، دومینوی بعدی عراق باشه. یکی از این مورد بحث در مورد عراق از قضیه دوم این که اگر بخواد حکومتی در سوریه تشکیل بشه با مرزی که با عراق دارن، گروه‌های هشت شعبی چقدر میتونن، گروه‌های شیعه مورد حمایت جمهوری اسلامی چقدر میتونن باعث بشن که یک نیروی جدیدی در داخل سوریه به وجود بیاد که ممکنه داعش رو تقویت کنن و از مرزهای عراق به سوریه چه نیروهایی وارد بشه و نذارن سوریه از این یک گذار مسالمت آمیز در دوران پس از اسد داشته باشه. و الان که سفر به اردن میشه، خب میدونیم از نظر امنیتی قضایی اردن، مرزی که اردن هم با عراق داره هم با سوریه داره و اردن از طرف سوریه خب تهدیدی که برای اردن بود به جز کفتاگو مواد مخدری که بشار اسد میفرستاد به اردن، نیروهای مورد حمایت جمهوری اسلامی بودن که میخواستن در اردن نفوذ کنن و از یک طرف برای اردن هم مهمه، خب اردن کشوری که سعی کرده به سیاست و اقتصاد و روابطش با عراق بغداد برگرده و در این حمایت خب حمایت سنی ها حمایت اردن رو دارن، حمایت ترکیه رو دارن که در آخرین انتخابات هم در عراق دیدیم که هر دو تا کشور از گروه سنی حمایت کردن و اینجا نشون میده پیچیدگی وضعی که هست. آمریکا داره سعی میکنه نه تنها در سوریه که توضیح دادم میخواد یک گذار مسالمت‌آمیز داشته باشه و یک حکومتی رو که همه منتظریم ببینیم چقدر با واقعیت صحبتایی که انجام میشه همسو خواهد بود، با اینکه در بعضی از صحبت‌ها هستن ترس این وجود داره که از این گروه اسلامی تندرو در قدرت رو بگیر و اون شریعت اسلامی رو جابجا کنه، اجرا کنه، ولی از همزمان داره سعی میکنه که جلوی عراق رو بگیره که بشه یک مرکزی برای دوباره قدرت گرفتن نیروهای مورد حمایت جمهوری اسلامی در سوریه.
و خیلی کوتاه اگر بفرمایید، یک نگرانی جدی دیگری که وجود داره سرنوشت کردها هست، به خصوص در سوریه که میدونیم همکاری‌های نزدیک هم اتفاقاً با آمریکایی‌ها داشتن. چه میدونیم در مورد وضعیت اونها، چانه‌زنی‌های اونها با دولت جدید احتمالاً سوریه و نقشی که ترکیه احتمالاً بازی خواهد کرد؟ خب هم از طرف کردها، هم از طرف ترکیه، هم از طرف دولت جولانی داره سعی میشه که یک راه حلی پیدا بشه که حقوق کردها در سوریه حفظ بشه و یک چیزی که مظلوم عبدی فرمانده گروه SDF داره توضیح میده که حاضرن گفتگو کنن، حتی با ترکیه گفتگو کنن و توافقاتی صورت بگیره. برای آمریکا در واشنگتن بحثی که به نظر من در حد خود تشکیل دولت سوریه، بحث کردهای سوریه است که در واشنگتن در موردش بحث میشه که چگونه آمریکا میتونه از کردها حمایت کنه و کردها رو به عنوان یک نیروی کنترل کننده بالانس قدرت در آینده سوریه در نظر میگیرن، چون که نمیتونن تمام تخم مرغ‌ها در سبد دمشقی بذارن که نیروی مثل جولانی قرار به قدرت برسه. برای همین هم هست سعی و تلاشی که آمریکا در ارتباط با ترکیه داره انجام میده که یک راه حلی پیدا کنه که هم ترکیه رو از دست نده و با ترکیه چیزی که ترکیه میخواد اینجا به دست بیاره، ترکیه اون خواسته‌ای رو که داره و هم خواسته‌ای که کردها دارن. خب برای کردها مزیتی که هست خیلی سخت‌تر هست، به خاطر اینکه خب نیروهایی که قدرت رو به دست آوردن در سوریه نیروهایی بودن که مورد حمایت ترکیه بودن، با اینکه ترکیه میگه من علیه تمام گروه‌های تروریستی هستم، ولی خب همین تحریر الشام یکی از گروه‌های تروریستی است در لیست ترکیه. پس اینجا این تناقض رو در گفتگوهای خود ترکیه هم می‌بینیم. ولی برای آینده آمریکا توافق بین کردها و ترکیه یک به نظر من یکی از موضوعات خیلی ضروری و مهمه. ممنونم از شما. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. رویترز در گزارشی با عنوان آخرین ساعات اسد نوشته که رئیس جمهوری پیشین سوریه تا آخرین دقایق حضورش در کشور برنامه‌اش برای خروج از کشور رو از همه مخفی نگه داشته بود. در این گزارش آمده که چند ساعت پیش از فرارش به مسکو، اسد در جلسه با حدود 30 نفر از فرماندهان ارشد و مقامات امنیتی در وزارت دفاع به اونها اطمینان داده بود که حمایت نظامی روسیه در راه. او همینطور از نیروهای زمینی خواسته بود که مقاومت کنند. سمیرا قلعه‌ای خبرنگارمون از وزارت خارجه با ماست. اگر این گزارش درست باشه سمیرا، خیلی تصویر خوفناکی از اون لحظات آخر ارائه میده، نه؟ به خصوص برای اطرافیان آقای اسد، حتی بعضی از اعضای خانواده‌اش که دلگرم او بودن که همچنان قرار باقی بمونه و احتمالاً روسا بیان و حمایت کنن. همینطوره، گزارش نشون میده که چگونه آقای اسد این نزدیکان و فامیل‌های خودش رو در سوریه تنها گذاشت، هواداران خودش رو، کسانی که سالها بهش وفادار بودند. حتی فرداد بر اساس اون چیزی که در گزارش آمده، این اتفاقات منجر به این شده که جان یکی از این دایی‌زاده‌ها یا خاله‌زاده‌های اسد هم در جریان سقوط دمشق گرفته بشه. اما گزارش به نقل از منابع مختلف نوشته شده. بیش از 10 نفر با رویترز صحبت کردن از کشورهای مختلف، از کشورهای عربی، از ترکیه، از جمهوری اسلامی، منابع غربی. در نتیجه بخش‌های از این گزارش به احتمال بسیار زیاد بخش‌های موثق و معتبری هست، بخش‌هایی هم ممکنه که افسانه باشه. اما گزارش جالبی است. ساعات پیش از اینکه آقای اسد بخواد دمشق رو ترک بکنه، این ساعات رو توصیف کرده، روزهای پیش از اون رو چگونه تقلا کرده، چه برنامه‌ای داشته. اما دو نکته مهمی که وجود داره از مخفی کاری‌های اسد، یکی در رابطه با رفتنش به مسکو هست که به هیچ کسی چنین چیزی رو اطلاع نداده بوده، همونطور که گفتیم به خانواده‌اش و فامیل‌هاش، و دیگری وعده و وعیدی بوده که میداده راجع به اینکه نیروهای روسی دارن میرسن. 30 نفر از مقام‌های ارشد امنیتی اطلاعاتی و نظامیش رو جمع کرده و گفته که سنگر رو نگه دارید، مقام‌ها و تصمیم کنم نیروهای روسیه در راه هستند و میان و به ما کمک میکنند. یعنی در این حد سعی داشته که فریب بده اطرافیان خودش رو، نزدیکان خودش رو، مشاوران خودش رو. 10 روز پیش از سقوط دمشق، یعنی روز 28 ماه نوامبر، آقای اسد سفر میکنه به مسکو. اونجا التماس میکنه، تقاضای کمک میکنه که به داد من برسید و کرملین نمیپذیره. به هیچ عنوان اهمیتی نمیدن به این خواسته اسد و بدتر هم آقای پسکوف سخنگوی کرملین این رو میگه که ما در حال حاضر تمرکزمون روی اوکراین هست و به اندازه کافی در این سالها نشون دادیم که پشت اسد هستیم. 4 روز بعد از اون سفری که به مسکو انجام میده، عراقچی وارد دمشق میشه. نکته‌ای که مهم هست در این گزارش به نقل از مقام‌های جمهوری اسلامی گفته شده اینه که
که اسد از مقام‌های ایرانی و جمهوری اسلامی نخواسته که نیروی زمینی، نیروی انسانی وارد سوریه بکنند. یکی از دلایلی که ذکر شده اینه که میترسیده از اینکه ورود حتی یک ایرانی بخواد اسرائیل رو بکشونه در سوریه، اسرائیل بیاد که اون ایرانی‌هایی که دارن میان اسد رو نگه دارن بزنه و درگیری‌ها بسیار بیشتر بشه. پس اسد چنین چیزی رو نخواسته، هرچند که حالا از علی خامنه‌ای بر اساس اون آخرین سخنرانی که کرد شنیدیم که میگفت که از زمین و هوا آمریکا و اسرائیل همه درها رو به روی ما بسته بودند. این جزئیات رو داریم. جزئیات جالب دیگری هم هست، مثل اینکه وقتی نیروهای مخالف وارد خانه‌اش میشن غذای تازه پخته شده روی گاز بوده، آلبوم عکس خانوادگی روی میز بوده. یعنی انقدر سریع خارج میشه که به هیچ کدوم اینها نمیرسه. حتی به برادر کوچکش ماهر نگفته بوده که من دارم میرم مسکو. به نظر میرسه 2-3 نفر از نیروهای روسی و زن و بچه‌اش که در مسکو بودن، 2 تا پسر و 1 دخترش، اونها میدونستند. ماهر اسد با هلیکوپتر فرار میکنه به عراق، از اونجا میره به مسکو. از طرف دیگه فامیل هایی داره به نام ایهاب و عیاد مخلوف که اونها در دمشق میان فرار بکنن به سمت لبنان با ماشین رو میگیرن، تیراندازی میشه، یکیشون جان خودش رو از دست میده. همه این جزئیات رو داریم و یک تلاشی هم از سمت روسیه داریم، از سمت آقای لاوروف که اون شنبه و یک شنبه در دوحه قطر بود، یک تلاش دیپلماتیک میکنه، با ترکیه صحبت میکنه، با قطر صحبت میکنه که اگر شما آشنایی در حیات تحریر الشام دارید اثر بگذارید روی اونها تا اسد بتونه سعی و سالم بیاد بیرون. و وقتی که هواپیمای اسد از اون پایگاه هوایی همیمم توی لاذقیه بلند میشه در پایین طوری که رادار نتونه شناساییش بکنه، لاوروف به شکل مداوم با این کشورهایی که در این مسیر تا مسکو بودند صحبت میکردن تا هواپیمای اسد سعی و سالم بتونه به مسکو برسه. فرداد ممنونم از تو. سمیرا قره‌ای خبرنگارمون در وزارت خارجه آمریکا با ما حین صحبت‌های سمیرا هم تصاویر زنده رو می‌دیدید از میدان اموی در دمشق سوریه، جایی که ساعت 10 شب هست و شادی شهروندان سوری همچنان ادامه داره. شهروندان سوری از نخستین ساعت جمعه در شهرهای مثل حمص، درعا و ادلب جشن‌های خیابانی برگزار کردند. هزاران سوری در حالی که پرچم استقلال سوریه رو در دست داشتند پیش از نماز جمعه در مسجد تاریخی امویان دمشق تجمع کردند. این نخستین نماز جمعه بعد از سقوط اسد بود که با هلهله و شادی مردم همراه شد. محمد البشیر از اعضای هیئت تحریر شام که به عنوان نخست وزیر موقت منصوب شده در سخنرانی پیش از نماز جمعه مردم رو به ثبات و آرامش دعوت کرد و از پناهجویان سوری خواست به کشور برگردند. سوریه باید نماد آزادی باشه. بگذارین سوریه نماد رحمت باشه. به هم رحم کنید. باید با هم مهربان باشید. قسم میخورم که انگار در بهشتم و دوباره متولد شدم. ما رو خفه کرده بودن. بی اراده زندگی میکردیم. اسد فکر میکرد حکومتش تا ابد ادامه پیدا میکنه، اما خداوند اونو به تباهی کشون. که صادقی روزنامه‌نگار از پاریس با ما. خانم صادقی، همه با دلنگرانی دارن شرایط سوریه رو دنبال میکنن، به خصوص که گروه اسلامگرا قدرت رو در دست داره. برای بسیاری از ایرانیان میتونه یادآور روزهای اول انقلاب باشه، ولی تا این لحظه به نظر میرسه که دولت تصمیم نگرفته خیلی رویکرد اسلامگرایانه افراطی پیش بگیره. هنوز مشخص نیست که چه اتفاقی پیش خواهد آمد، چون ما همین تجربه رو در عراق هم داشتیم که خیلی هم دور نیست. ببینید یک نوعی از طایفه‌گری در خاورمیانه وجود داره. هر موقع یک تغییراتی پیش میاد این نشانه های طایفه‌گری خودشون نشون میده و این معادلات رو تغییر میده. اگر امروز یعنی این سران به اصطلاح نظامی مستقر در سوریه یا حاکم بر سوریه جدید دارن از ثبات، از آرامش، از رحم صحبت
اشاره میکنن بهش و در بخشی از این کشور ما داریم میبینیم که جشن و پایکوبی هستش. همین امروز ما تصاویر رو دیدیم در داخل دمشق که افرادی که شبیه جنگجویان داعش، به هر حال ما اونها رو لمس کردیم چند سال پیش در داخل عراق، شبیه اونها پوشش و یونیفرم نظامی داشتن افراد نظامی وابسته به اسد رو از خونه هاشون بیرون میکشیدن، در حالی که 4-5 روز پیش احمد الشرع بیانیه منتشر کرد که همه جهان به اون چشم دوخته بودن. یکی از بندهای این بیانیه این بود که خب انتقام نگیرید از هم دیگه. خب این نشون میده که در واقع چرخه انتقام در این کشور ادامه خواهد داشت. این نشون میده که اونا پشت کردن به همین بیانیه‌ای که خودشون منتشر کردن و اطمینانی ندارند یا باوری ندارند به دادگاه عادلانه در این کشور. اگر امروز ما داریم میبینیم که خب به هر جهت آمریکا و ترکیه امروز گفتگوهایی داشتن، صحبت کردن در رابطه با اینکه تلاش میکنن یک دولت فراگیر مستقر بشه، دولت سکولار مستقر بشه. درسته، اما اونها نمیدونن ظاهرا فقط هدف این بوده که اسد برکنار بشه. برای بعد از اون هنوز برنامه‌ای ندارن. بسیار مهمه اگر بخوایم بگیم که این قدمی بسیار نو در منطقه خواهد بود برای یک تغییر جدی، باید ببینیم که چطور این دولت، این حالا حاکمان جدید میان با همه جریان‌ها، طوایف، گروه‌ها صحبت میکنن، اونها رو یعنی دور یک میز جمع میکنن، چطور پارلمان تشکیل میدن، قانون اساسی رو تدوین میکنن، این قانون رو در پارلمان براش رأی میارن، چطور تلاش خواهند کرد که به اصطلاح واژه‌ای از منفعت عمومی، از منفعت ملی رو تعریف بکنن که همه جریان‌ها خودشون در اون به اصطلاح منافع خودشون در اون پیدا بکنن. در هر صورت اما بخشی از گروه‌هایی که ما داریم میبینیم موافق این تغییر بودن در یک منطقه دارن با کردها می‌جنگن، شیعیان در نگرانی بسیار زیادی هستن. هنوز مشخص نیست، اما چیزی که میتونه کمک بکنه حداقل به این شرایط که حالا به هر جهت شرایطی که در اسد در قدرت بود یا الان عراق به نوعی داره به همون شرایط قدیم پیش میره، اینه که یک سیستمی رو تعریف بکنن، به هر جهت قدرت بیشتری بدن به استانداری‌های مختلف. برای مثال این عذابی که در چند سال گذشته ادلب یا هومس دیده بودن یا مناطق کردی یا دیگر مناطق، مجددا این تکرار نشه و بتونن حالا به نوعی قدرت بیشتری در اداره مناطق خودشون داشته باشن این استانداری ها. ممنونم. تروسکه صادقی، روزنامه‌نگار از پاریس با ما. 6:06 شب هست. در دمشق تصاویر زنده رو می‌دیدید از میدان اموی، جایی که ازدحام سوری‌ها همچنان در جریان هست. برخی دانشگاه‌های آمریکا به دانشجویان بین‌المللیشون هشدار دادن پیش از مراسم تحریف دونالد ترامپ در 20 ژانویه، یعنی حدود 1 ماه دیگه، به دانشگاه برگردن. بنا به گزارش نیویورک تایمز، این دانشگاه‌ها نگران اعمال محدودیت‌های مسافرتی جدید از سوی رئیس جمهوری منتخبند. بر اساس این گزارش پیش بینی شده که ممنوعیت سفر برای شهروندان 12 کشور از جمله ایران، سوریه، یمن و سومالی به زودی بعد از مراسم تحلیف اعمال بشه و احتمال داره چین و هند هم به این فهرست اضافه بشن. بنا به آمار وزارت خارجه آمریکا، بیش از 1,100,000 دانشجوی خارجی در سال تحصیلی جاری در دانشگاه‌های کشور تحصیل می‌کنند که بیش از نیمی از اونها از هند و چینن. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. مماس خانم پزشک، می‌دونیم که آقای ترامپ خیلی در مورد بحران مهاجرت حرف زده، ولی دغدغه اصلی ورود مهاجران غیرقانونی به خصوص از مرزهای جنوبی است. چقدر واقعا فکر می‌کنید کسانی که احتمالاً روادید دارن یا در پروسه گرفتن روادید هستن، به خصوص روادید دانشجویی، ممکنه دوباره مثل دور اول آقای ترامپ به مشکل بخورن؟ ببینید، انتظار میره که با توجه به تجربه اون دور اول آقای ترامپ و اینکه اون شیوهی که ترافل بن اولی رو اجرا کردن بسیار بحران ایجاد کرد. یعنی شما در فرودگاه‌های مختلف، نقاطی که ورود زیادی از مهاجران با اختلال مواجه شده بود و بعد کشیده شدن پرونده به دادگاه و در نهایت رأی دادن دیوان عالی به اینکه بخش‌هایی از اون ترافل بن باید تغییر بکنه، اینا درس‌هایی است که احتمالاً تیم آقای ترامپ گرفتن و این بار سعی می‌کنن که اجرا بکنن. اینکه بین اداراتی که باید این ترافل بن رو اجرا بکنن هماهنگی شده باشه، ولی به هر حال حکم‌های این چنینی حتماً یه سری بحران‌هایی رو با خودش ایجاد می‌کنه، برای اینکه در موقع اجرا احتمال اینکه همه اون باگ‌ها دیده شده باشه، قبلا گرفته شده باشه کمه. موقعی که اجرا می‌کنن که تازه به چشم
میاد که این بند اینجا شاید اشتباه باشه، این بند یک گروهی رو تحت تاثیر قرار میده که هدف تاثیر نبوده. ولی در این حال من فکر میکنم با شناختی که از آقای ترامپ داریم، احتمال اینکه به هر حال بخواد روز اول از نظر سیاسی یک نوع شویی داشته باشه، نمادی باشه از اینکه تغییری داره ایجاد میکنه، بعید نیست که حتی دستوری بده که اینها رو هم تحت تاثیر قرار بده. ولی اگر که ویزای معتبر وجود داشته باشه، جز اینکه ممکنه حالا در فرودگاه با تأخیر مواجه بشن یه سری، بعید میدونم که در اون سطح گسترده با توجه به تجربه اون 8 سال پیش قرار بشه اون شیوه از ترافل بن اجرا بشه. ولی اینی که میگید بیشتر یک محاسبه سیاسی است تا قضایی، اینطور نیست؟ برای اینکه دیدیم که در دور قبلی هم اختیارات ریاست جمهوری در صدور فرامین اجرایی خیلی بالا هست و بعضی اوقات حتی دادگاه ها هم اون رو تایید کردن. حتما یه تصمیم سیاسی و در این حال یه بخشی از این مسئله‌ای که آقای ترامپ در مورد بعضی از کشورها، حتی خصوصا در مورد چین مطرح میکنه هست، چون اتفاقی که از نظر امنیت ملی افتاده اینه که خیلی که حالا سر عدد و رقمش بحث و زیاده، ولی کشوری مثل چین دانشجوهای زیادی رو میفرسته در آمریکا، در معتبرترین دانشگاه‌های آمریکا تحصیل میکنن و خیلی از اینها این ریسک رو ممکنه با خودشون بیارن که از طرف دولت چین تحت فشار باشن، چون خانواده هاشون در چین هستن و از نظر اطلاعاتی و اطلاعات مهمی که ایالات متحده نمیخواد برخی تکنولوژی‌ها در اختیار چین قرار بگیره، اون رو تحت تاثیر قرار بدن. بنابراین اینطور نیست که واقعا فقط یه تصمیم سیاسی به صرف ایدئولوژی سیاسی باشه. یک سری خطرهای امنیتی هست که باید در موردش حل و فصل بشه، ولی اینکه چقدر اون روز اول اون فرمان اجرایی که آقای ترامپ میده همه جوانب رو در نظر گرفته، بین وزارتخونه‌های مختلفی که باید با هم هماهنگ باشن تا اون فرمان اجرایی بدون مشکلات، بدون ایجاد بحران اجرا بشه، چقدر اون واقعا بتونن که با هم به شیوه اجرا بکنن که بی‌نقص باشه یا کم نقص باشه، کم آسیب بزنه به کسانی که نباید آسیب ببینن و به طور قانونی هستند اینجا، اون بیشتر مایه تردیده. ممکنه مثلا مثل 4 سال اول دوران آقای ترامپ این باشه که شما فقط یک بار میتونین وارد ایالات متحده بشین، اگر خارج بشین برای برگشتن دوباره باید ویزا بگیرین و اتفاقاتی از این قبیل. برای همین فکر میکنم هنوز واقعا اطلاعات دقیقی نداریم، بیشتر اون نگرانی از اینه که آقای ترامپ قابل پیش بینی نیست و خب خبرها هم همینطور از این ور اون ور درس میکنه و نمیشه واقعا گفت که چه تصویر دقیقی پیش روی دانشجوها یا همه کسانی که روی ویزا هستن باشه. خیلی کوتاه اگر بگید، دست کم میتونه دستاورد تبلیغاتی باشه، اینطور نیست؟ چون مرز جنوبی رو که نمیتونه یک شب کاری واسش بکنه، ولی ویزا رو میتونه متوقف کنه. حتما میتونه از نظر خبری مهم باشه، ولی فراموش نکنیم که تاکید آقای ترامپ روی مرز جنوبی و مهاجران غیرقانونی بوده، خصوصا اونهایی که خطرناکن و جرم مرتکب شدن. در مورد اون من فکر میکنم که خیلی جدی و با تبلیغات خیلی زیاد اتفاقا بخواد تمرکز بکنه و سعی بکنه که حتی اگر شده از نیروهای نظامی ملی استفاده بکنه، ارتش، واقعا سعی بکنه که اون رو جلوش رو بگیره. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن دی سی با ما. قبل از پایان برنامه اجازه بدید تصاویر زنده دوباره ببینیم از میدان اموی دمشق، جایی که سیل گسترده ماشین‌ها و شهروندان سوری رو می‌بینید که همچنان در چندمین روز بعد از سقوط بشار اسد در حال شادی و پایکوبی هستند. کمی پیشتر محمد جولانی، رهبر دیفاکتوی فعلی سوریه، در شبکه اجتماعی گروه تحریر شام با لباسی غیر نظامی برای اولین بار و جلیقه ظاهر شد و از مردم دعوت کرد که به شادی و پایکوبی بپردازن، ولی از اونها خواست که از آوردن اسلحه به میدانها خودداری بکنن. برنامه رو با همین تصاویر زنده از میدان اموی دمشق در پایتخت سوریه به پایان می‌بریم.